دوستان در ارتباط با نواندیشی دینی پرسیده بودن و اینکه من نظرم در این مورد چی هست. من حقیقتا تمایلی به ورود به این بحث ها ندارم. خیلی خلاصه سعی میکنم که چند جمله رو بیان بکنم. در ارتباط با نواندیشی دینی وقتی که ما این کلمه رو به کار میبریم فکر میکنیم که یک مفهوم مشخصی رو در حال بیانش هستیم، در صورتی که این بسته به اون نوع شنونده ما بسیار بسیار متفاوت میتونه باشه. برداشتی که من از دین دارم و به تبع اون از نواندیشی دینی با برداشتی که کسی مثل آقای سروش داره از نواندیشی دینی، با برداشتی که آقای خامنه‌ای داره، با برداشتی که دیگران دارن، ما مفهوم دین رو درش اگرچه به عنوان یک کلمه به کار میبریم، اما اون معنای دین در درون ما هست. اون مفهوم در درون ما هست که مشخص میکنه ما چه برداشتی از اون داریم. اگر بخوایم برگردیم و سابقه تاریخی این کار رو نگاه بکنیم، بارها و بارها این انجام شده. لاهوری ها بودند، غزالی ها بودند، دیگران و دیگرانی بودند که سعی کردند اون چرا که در حواشی دین رویده، اون دست و پای دراز شده بیقواره شده دین رو ببرند. سعی کردند که اون معنویت اصلی رو به دین برگردونن و رشد یک جانبه اون رو در مباحث فقهی محدود و محصور کنند و به نوعی به هسته درونی دین برگردند و لایه رویی رو مهار بکنند. این بارها در تاریخ ما اتفاق افتاده، در دوران معاصر ما هم بوده، مخصوصا در جامعه ایران خود ما. نتایجی که از این حاصل شده به دلیل همین عدم درک همگون از این مفهوم نتایج خوشایندی نبودند و به یه نوعی یک دایره بسته‌ای رو ایجاد کردند که بازگشت بوده به ابتدای دایره‌ای که قبلا طی شده و در اون مشکلات بسیار بسیار زیاد به وجود اومده بودند. ببینید بسیاری در ایران طرفدار سخنان آتشین آقای شریعتی بودند. آنچه که باور من هست این هستش که وقتی کسی در دریایی دست و پا میزده، گرفتار بوده و در حال غرق شدن بوده، این رو امواج خشن به هر تقدیری معجزه آسا به ساحل آوردن و یک راه نجاتی پیش روی او باز شده. مجددا این نوع اندیشی دینی، تفکر من این هست که اون رو مجددا با یک سخنان جدیدی، با یک تهییج جدیدی، با یک بیانات جدیدی او رو قانع کردن که برگرده به اون دریای متلاطم و دوباره شروع بکنه به دست و پا زدن و بعد دوباره اگر فرصت این رو داشته باشه، عمرش اجازه بده، شرایطش اجازه بده و دریا بازو رو برگردونه به ساحل، باز کار درستی نیست که کسی دیگری بیاید و مجددا همون بلا رو بر سر او بیاوره. اگر ما باور داریم به گوناگونی باورها در دین، اجازه بدیم که هر کسی باور خودش رو داشته باشه. اگر ما بحثمون برای شخص هست، اگر من استاد کسی هستم و دارم شخصا به او چیزی رو درس میدم و مسئولیتی رو در این راه میپذیرم، این بحثش جداگانه است. اما اینکه برای اجتماع نسخه بدیم، برای جمع نسخه بدیم، پذیرفتن مسئولیت، این کار بسیار بزرگی است. اون حادثه دینی که در ایران اتفاق افتاده و اون چیزی که حاصل اون شده بعد از 40 سال رو چه کسی حاضر است که مسئولیت اون رو بپذیره؟ بسیاری از کسانی که امروز تعریف نوعی از نوع برداشت‌های خودشون از دین ارائه میکنن، بسیارشون دخیل بودن در تئوریزه کردن و ساختارسازی برای یک همچین نظامی. من بحثم با حکومت جمهوری اسلامی نیست. ما در طول تاریخ این رو داشتیم. یعنی اینکه دین، یعنی اینکه باور دینی، یعنی اینکه حرفی که از جنس الهیت باشه شیرین هست. آنچه که در ارتباط با خداوند بیان میشه برای خیلی از عموم مردم این شیرین هست. این بوی خدا بوی خوشی هست که میشه به واسطه اون مردم رو جذب کرد. اما بعد از اون چه اتفاقی میفته؟ آیا بعد از اون کسی هست که مسئولیت بپذیره و اون خوب و بدی رو که اتفاق میفته
به گردن بگیره، قطعا این کار، پیامبران هم این کار رو نکردن. شاید پیامبران هم در بیان خودشون با این زشت و زیبایی که بعد از ارائه اون دین، بعد از ارائه اون تئوری دینی ایجاد شده مواجه بودند و همچنان که هزاران سال گذشته از این دعوت اینها میبینیم که این جنگ ها وجود داره، کشتارها وجود داره. دین خصوصی ترین چیزی هست که یک انسان میتونه داشته باشه، حالا نواندیشی باشه یا کهنه باشه. یکی کهنهش رو شراب کهنه میپنداره، قبول، اشکال نداره، باشه. نوعش رو جدید تازه میپنداره، اشکالی نداره. منتها برای خود آدم هست. این که ما این رو در سطح کلان مطرح میکنیم و میخوایم یک چیزی رو به جامعه بقبولانیم که این الان نو هست، این الان این از یک جنس دیگری است، این الان یک حرف تازه است، این به باور من برگشتن به همون مسیر هست. تمام اون چیزی که امروز ما باهاش مشکل داریم یک روزی که آمده بود نو بود و به دلها می نشست و اتفاقی که افتاد بعد از اون هست که اتفاق افتاده. به باور من نباید دخالت کرد، نباید تهییج کرد، نباید تئوری های ارائه کرد که در جمع کارایی ندارند. ادیان مدت زمان طولانی فرصت داشتن برای اینکه اون مدینه فاضله خودشون رو بسازن، برای اینکه یک جامعه آرمانی رو حداقل بهش نزدیک بشن و بگن ببینید ما از کجا آمده ایم، الان کجا هستیم، این شرایط متفاوت هست، بهتر کردیم، آبادتر کردیم. به قول مولانا این گلستانی رو که ازش صحبت میکنن باید یک گل برای ارائه کردن ازش داشته باشن، بگن این گل، این نمونه سمپلی هست که ما از اون گلستان داریم. و برای این کار فرصت داشتن، زمان طولانی داشتن. اسلام 1400 سال فرصت داشت برای اینکه یک مدینه فاضله ای رو بسازه. نه اینکه حالا اون به صورت کامل اون آرمانگرایی بحثم نیست، نزدیک شده باشه، نه اینکه ته لیست باشیم. امروز اگر ما تهییج میکنیم دیگران رو برای اینکه یک ورژن جدیدی، یک چیز جدیدی رو ارائه بکنیم، قدم در همون راهی میگذاریم که دیگران کردن. شما نوگراتر از غزالی که در دین اسلام ندارید که. بعد از گذشته این همه سال الان چه به جا مونده؟ آیا صحبت‌های غزالی در میان عامه مردم رفته یا بازیچه فکری روشنفکران دینی بوده که مرتب به اونها استناد کردن که هیچ وقت اینها فرصت عملی شدن در جامعه رو پیدا نکردن؟ و اگر جایی فرصت کردن، اگر گروه اندکی تأمل کردن بر اینها و وارد اون وادی شدن، رفتن از سمت دیگه اومدن بیرون، یعنی رفتن از اون سمت بام به پایین افتادن. بنابراین دین خصوصی ترین چیزی هست که یک انسان میتونه با خودش داشته باشه، میتونه اون رو داشته باشه و میتونه نداشته باشه و به دیگران هیچ ارتباطی نداره که این رو براش تئوریزه بکنن. اگر باور به الهیت داریم، خداوند به این باور رسید که بعد از حالا محمد کس دیگری رو نفرستد، یعنی اینکه انسان به یک بلوغی از فکر رسید، به یک سطحی از اندیشه و آگاهی رسید که خودش بتونه پردازش بکنه، خودش بتونه انتخاب بکنه. اینها رو شما ادیان مختلف رو، باورهای مختلف رو، چشمه‌هایی در نظر بگیرین که هر کسی ممکنه بره و خودش به اندازه وسع خودش از اونجا بنوشه و سیراب بشه. این که ما گواراترین آب رو هم بخوایم در حلق کسی بکنیم، این گوارایی از بین میره و دشمنی ایجاد میکنه. من فکر میکنم که بس است دیگر. بعد از این همه سال، بعد از این همه تجربه، بعد از این همه ناکامی، اینکه قرائت‌های جدیدی رو بخوایم ایجاد بکنیم و بر اونها پافشاری بکنیم و بر اونها رو تئوریزه بکنیم و بخوایم به خورد عامه مردم بدیم. ببینید یک وقت بحث در میان نخبگان هست، یک بحث علمی هست. ممکنه کسی بشینه در مورد فیزیک صحبت بکنه، در مورد شیمی صحبت بکنه، اشکال نداره، در مورد دین هم صحبت بکنه. ولی وقتی این رو میخوایم بیایم و وارد جامعه بکنیم، همونطور که شیمی رو نمیشه به یک کسی که یک زندگی معمولی داره و فرض کنید استفاده کننده وسایل تجهیزاتی است که حاصل کار شیمی هستند، در بنیاد اون رفت و اون رو وادار به درک اون مسائل که لازم نیست که مسائل دینی رو هم اینگونه وارد اجتماع، وارد تار و پود زندگی ساده مردم کرد به نحوی که همه چیز متأثر از آنها باشه. و این متأثر شدن نتیجهش رو ما میبینیم، حداقل ما در ایران داریم این رو میبینیم
که هر وقت که این مباحث تهییج کردن جامعه رو، ما یه دوره تاریخی استاپ داشتیم و دوباره تا شروع کردیم به اینکه خودمون رو پیدا کنیم، از اون بنبست، از اون ایستایی که درش گرفتار اومدیم بیایم بیرون. مجددا یه تعداد دیگه شروع کردن به نظریه پردازی، شروع کردن به گفتگو که نه ایراد از ماست، این چنین است، آنچنان است. الان این نظر جدید رو ما داریم مطرح میکنیم و این به نتیجه خواهد رسید و این اگر این کار رو بکنیم، اون شهر آرمانی مدینه فاضله دینی ایجاد خواهد شد. نه، این بارها و بارها و بارها آزموده شده، در ادیان مختلف آزموده شده، در باورهای مذهبی مختلف آزموده شده. دین اونجا میتونه به تعالی خودش برسه که خصوصی حفظ بشه، که نخواد برای دیگران تصمیم بگیره، نخواد در اجتماع حکمرانی بکنه و تصمیم گیری بکنه و رفتار دیگران رو تحت تأثیر قرار بده. اگر مولانایی به وجود میاد از یک باور دینی، این مولانایی نیست که بر بالای منبر خطابه میگه، مولانایی نیست که آیت الله هست. اینها رو کنار گذاشته میشود مولانایی که در بازار میرقصه، مولانایی که همه اون باور کلی رو که در حال بیانش هست برای دیگران به رمز و رازی میکشه که فقط اونهایی که علاقه وافر دارن بیان و از این چشمه بنوشن، اونهایی که درک خاصی میتونن از این چشمه داشته باشن، از نوشیدن این چشمه داشته باشن، بیان و بنوشن. و دنبال این نیست که بیاد حکومت ایجاد بکنه، دنبال این نیست که بیاد هماهنگ سازی بکنه جامعه رو، دنبال این نیست که بیاد تئوریزه بکنه یک باور رو. و در بیان همین کسی که بعد از قرنها هنوز محکم و استوار کلماتش به دل کسانی که باورهای الهی دارن، فرق نمیکنه که حالا در چه دینی باشن، میشینه، این انسان گله‌گذار هست که مردم در حسرت فهم درست. اون فهم درست برای او هم هنوز حسرت است، هنوز برای رتبه و مرتبه او، اینکه دیگران بتونن درک بکنن آنچه را که او میگوید، حسرت است. و ما امروز به دنبال این هستیم که یک چیزی رو بیان بکنیم و بلافاصله اون درک بشه از طریق همه نظرهای مختلفی که ممکنه وجود داشته باشه و بعد سپاسگزاری بشه و بعد اجرا بشه در بطن جامعه. این کاری نشده، این امکان پذیر نیست. اگر چنین چیزی امکان پذیر بود، اگر در تاریخ شمس الدینی بود، میلیون ها مولانا درست میکرد. اگر یکی درست شده به معنای این هست که این یک مبحث خصوصی است. باور دینی، تفکر دینی، احساس درونی است که خصوصی و شخصی است و ما بدون اینکه بتوانیم مسئولیت دعوتمون رو بر عهده بگیریم، کاری عبث و بیهوده میکنیم و پس از گذشت 50 سال، 100 سال، 200 سال، 500 سال یک فرقه جدیدی میسازیم، یک باور جدیدی میسازیم که اضافه میشه به اون جمعی که همکنون در حال شمشیر کشیدن به روی هم و گردن هم رو زدن هستند.